مسئله 1.40. این مسئله یک خرپا رو داره نشون میده که توی این خرپا 2 تا نیروی 48 نیوتنی داره بهش وارد میشه. صورت سوال میگه اگر قطر میله های عادی و آسی برابر 20 میلیمتر باشه و این میله ها توی تست توانایی تحمل 130 کیلو نیوتن رو داشته باشن، حالا با ضریب اطمینان 3 قطر میله آسی و قطر میله عادی رو پیدا کنید. خب اول از همه برای پیدا کردن قطر از روی مقاومت لازمه که نیرویی که توی این میله ها هست رو پیدا بکنیم. یعنی اول باید مسئله خرپا رو از لحاظ استاتیکی حل کنیم، نیروها رو به دست بیاریم. خب برای این منظور میام این گره دی رو جدا میکنم. توی گره دی اتفاقایی که داره میفته، یک 48 کیلو نیوتن رو به پایین داریم، یک نیروی FD به این سمت داریم و یک نیروی F عادی به این سمت داریم و یک نیروی FCD هم به این شکل. خب میام برای این گره یک تعادل استاتیکی می نویسم، ولی قبلش این زاویه رو پیدا بکنیم. این زاویه رو زاویه تتا اسم گذاری بکنم. تانجانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور، یعنی نسبت 1.5 به 6. 1.5 به 6. خب میتونم تتا رو محاسبه کنم از این رابطه. 1.5 تقسیم بر 6 تانجانت معکوس ازش بگیرم میشه 14 درجه. پس تتا 14 درجه است. خب اگر تتا 14 درجه باشه یعنی این زاویه 4 درجه هست و برای این نقطه، برای این گره، اگر سیگما اف وای مساوی 0 من بنویسم میشود 48 برابر با اف دی اف عادی ضرب در سینوس 14. خب میتونم از این رابطه اف عادی رو پیدا کنم. اف عادی میشه سینوس 14 میشه 48 تقسیم بر سینوس 14 میشه 198 و 4 کیلو نیوتن. پس اگر نیروی 48 تا اینجا وارد بشه، نیرویی که توی عضو عادی هست 198 و 4 میشه. خب برم حالا گره C رو تحلیل کنم. توی این گره چه اتفاقی میفته؟ گره C رو هم ترسیمش بکنیم. گره C وضعیتش به این شکل هست. یک 48 تایی اینجا داره، یک نیروی رو به سمت راست داره که نیروی CD هست، FCD، یک نیرو رو به سمت چپ براش میذاریم FBC و یک نیرو هم به این سمت FAC. خب این زاویه رو هم بریم پیدا بکنیم، اسمش رو بذاریم آلفا. اینجا بنویسم تانژانت آلفا میشه نسبت ضلع مقابل که 1.5 هست به مجاورش که 3 باشه، میشه نسبت 1.5 به 3 و آلفا میشود 1.5 تقسیم به 3 که میشه نیم. تانژانت معکوس نیم میشه 26 و 6 درجه. خب پس زاویه آلفا 26 و 6 درجه، اینجا این زاویه 26 و 6 درجه هست یا آلفا. خب حالا برای این گره هم سیگما اف وای برابر با 0 بنویسیم. اگر سیگما اف وای برابر با 0 بنویسیم این دوتا حذف میشه و چیزی که باقی میمونه به این شکل هست 48 تا رو به پایین برابر با اف آسی ضرب در سینوس 26 و 6. خب میتونیم از این رابطه اف آسی رو هم پیدا کنیم. اف آسی میشه 48 تقسیم بر سینوس 26 و 6 که میشه 107 ممیز 2 کیلو نیوتن. خب الان مقادیر نیروها رو توی این اعضا به دست آوردیم. من خلاصش رو این بالا بنویسم و بعد تابلو رو پاک میکنم. اف عادی مقدار شده 198 و 4 کیلو نیوتن و اف آسی مقدار شده 107 و 2 کیلو نیوتن. خب مابقی رو پاک کنیم که بتونیم مسئله را از لحاظ مقاومتی تحلیل کنیم و قطر رو به دست بیاریم. خب حالا میام سراغ تنش تحملی توسط میله.
یعنی میام میگم که خب این میله که قطرش 20 میلیمتر بوده توانایی تحمل 130 کیلونیوتن رو داشته. پس من اگر بنویسم سیگما برابر با نیرو به سطح مقطع، اگر نیرو باشه 130 کیلونیوتن و سطح مقطع باشه پی ضرب در شعاع به توان 2 ضرب در 10 به توان منهای 6، میتونم به دست بیارم که این میله توانایی تحمل چه تنشی رو داشته، تحمل تنشش چقدر بود. 130 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر 3 و 14 و تقسیم بر 100 ضرب در 10 به توان منهای 6 میشه 414 مگا پاسکال. پس توانایی تحمل این میله 414 مگا پاسکال. خب حالا بیام سراغ قطر میله آسی. برای آسی قسمت آ مسئله، خب می نویسم سیگما مساویه با پی به آ، تنش تحملیش رو داریم 414 مگا پاسکال برابر با ضریب اطمینان رو هم داریم 3 برابر با نیروی آسی که هست 107.2 کیلو نیوتن ضرب در 10 به توان 3 کردم به خاطر کیلو نیوتنش تقسیم بر مساحتش پی ضرب در R2 پی ضرب در R2. خب میتونم از این رابطه شعاع رو حساب کنم و بعد به قطر برسم. خب حساب کنیم میشه 107.2 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 3 هم میکنم رو به این مخرج تقسیم بر 414 10 به توان 6 تقسیم بر 3 و 14 هم میخواد به خاطر عدد پی. خب ازش رادیکال هم بایستی بگیرم. رادیکال مقدارش میشه ممیز 0.157 متر. خب اگر به میلیمتر تبدیلش بکنیم یعنی باید ضرب در 1000 بکنیم میشه 15.7 هم ضرب در 2 میکنم که به قطر تبدیل بشه. پس قطر میشه 31.45 میلی متر. خب این مال قسمت آسی. حالا برای قسمت عادی هم به همین ترتیب سیگما برابر با نیرو به سطح مقطع، تنش تحملیش رو داریم از یک جنس هستن 414 ضرب در 10 به توان 6 ضریب اطمینان رو هم اعمال میکنم. نیروش رو داریم 198.4 10 به توان 3 تقسیم بر پی R2. میتونیم از این رابطه R رو حساب کنیم و بعد به D برسیم. خب R رو بخوایم حساب کنم 198.4 تقسیم بر ضرب در 3 تقسیم بر 414 10 به توان 6 تقسیم بر 3 و 14 ازش رادیکال هم میگیریم و R میشه ممیز 0.21 یا ممیز 0.213. اگر ضرب در 1000ش بکنیم تبدیل به میلیمتر میشه و ضرب در 2 میکنیم که تبدیل به قطر بشه میشه 42.8 میلیمتر. این قطر میله عادی برای اینکه نشکنه و 31.45 هم قطر میله آسی هست برای اینکه نشکنه.